ان الله لیغضب لغضب فاطمه و یرضی لرضاها، برای سخط و خشم فاطمه زهرا سلام الله علیها خدای متعال خشمگین میشه، به خاطر خوشنودی فاطمه زهرا خدای متعال خوشنود میشه. این معناش اینه که هر انسانی، هر مسلمانی اگر بخواد خدا رو خوشنود بکند باید کاری بکنه که فاطمه زهرا سلام الله علیها رو خوشنود، توصیه های اون بزرگوار، درس های اون بزرگوار، جهتگیری اون بزرگوار، عواطف اون بزرگوار اگر ملاحظه شد، رعایت شد، مراعات شد، خدای متعال خوشنود میشه. بالاتر از این واقعا چه فضیلتی میتونه انسان فرض کنه برای یک انسان، چه زن و چه مرد.